دشمن ما وابسته به سلاح‌های جور و جوری است که به قیمت نوکریش به او دادند، اما مؤمن وابسته نیست. هر نوع وابستگی مؤمن را از وصول به حق باز می دارد و همچون غل و زنجیری که بر دست و پای زندانیان می بستند او را به زمین می چسباند و قدرت قیام را از او می گیرد. مؤمن اگر وابستگی داشته باشد نمی تواند قیام کند و عصر ما عصر قیام است. دشمن مرتباً با هواپیما حمله ور می شود و از سلاح‌های شیمیایی هم استفاده می کند و پدرجان من به یاد سگ‌های آبادی می افتم که وقتی حمله ور می شدند اگر نمی ترسیدی هرگز جرأت جلو آمدن را نداشتند و به کوچکترین تکان دست تو پا به فرار می گذاشتند و اگر نه، اگر از آنها می ترسیدی جرأت می یافتند و حمله می کردند. اسرائیل سرزمین‌های ما را همین گونه اشغال کرده و روش‌های صدام نیز همان گونه است. خسته نباشین برادران، خسته نباشین. انشالله که موفق باشین. بر همین معناست که تأکید می‌ورزند وظیفه ما عمل به تکلیف است، هرچند که این به از بین رفتن همه ما بیانجامد که البته این چنین نخواهد شد. این فریاد درست در زمانه‌ای بلند شده است که شیطان حاکمیت خیش را بر کره زمین کامل می انگاشت و بشر غربی به پایین ترین مراتب حبوط خیش در لجن حیوانیت رسیده است. اینها با آن غفلت زده های خسته و کسلی که در شهرها و این سوی آن سوی پراکندند و هیچ چیز آنان را به صحنه‌های عظیم تحقق تاریخ فردا پیوند نمیزند، خیلی تفاوت دارند. این تفاوت از کجا آمده است؟ تو گویی جان آنان رودی است که به دریای عظیمی از شور و اشتیاق، اراده و عزم و تصمیم و صبر وصل است که تمامی ندارد. آنان از مرز خواسته های حیوانی وجود خیش گذشتند و با مرگ خو گرفتند و به حیای آینده هستند و آینده انسان آینده الهی است. آنان ابراهیم بار هجرت کردند و اسماعیل گونه سر به قربانگاه سپردند تا انسان به خلیفت اللهی و امامت رسد و این است معنای باطنی این سخن که راه قدس از کربلا می گذرد. راه قدس با کاهلی و تناسایی و دل به جیفه بی مقدار دنیا بستن میانه‌ای ندارد. راه قدس مرد جنگ می خواهد و مرد جنگ نیز کربلایی است.
و کربلایی مرد میدان عشق است و از سختی ها و مشقات و سرباختن ها و جان دادن ها نمی هراسد. راه قدس مرد جنگ می خواهد و مرد جنگ نیز کربلایی است و کربلایی مرد میدان عشق است و از سختی ها و مشقات و سرباختن ها و جان دادن ها نمی هراسد. بهر آزادی خود از کربلا باید گذشت. بهر آزادی خود از کربلا باید گذشت. کنار مرقد آن سرجدا باید گذشت. برای دریافت حقیقت آنچه در جبهه‌های نبرد می‌گذرد باید این همه را در مجموعه تاریخ جهان نگریست و باید این نکته بسیار شگفت را دریافت که چگونه این وقایع تاریخ آینده کره زمین را به جانب تحقق وعده‌های قرآن می‌کشاند. سوره اسرا را بخوان و خصال یاوران مهدی علیه السلام را بنگر و حال بدین راهیان امروزی کربلا که به مقتضای انتظار عمل کرده اند و به جبهه ها شتافته اند نگاه کن. چه می‌بینی؟ آری برادر، وقت آن رسیده است که یک بار دیگر نشانه تحقق وعده‌های الهی را در آنچه می‌گذرد ببینیم و با یقین بیشتر پای در راهی نهیم که از کربلا به سوی قدس می‌رود. بهر آزادی قدس از کربلا باید گذشت. بهر آزادی قدس از کربلا باید گذشت. از کنار مرقد آن سرجدا باید گذشت. از کنار مرقد آن سرجدا باید گذشت. خیز ای رزمنده شیر خانه از دشمن بگیر. خیز ای رزمنده شیر خانه از دشمن بگیر.